نداشتیم با پای برهنه. در هر روز من آب یا کولرها جمع‌آوری میکنم و میریزم پای درخت کهور و شریشک برای سایه، نه برای میوه. روز دیگه سید نبود، چیزی نبود، کرده همیشون دیگه زیادی چند وقت خوب بود، بعد نبود، امروز بود. ما ناکن الان فصل کار، هوا خوبه، پاییزه، میایم 4 ماه 5 ماه تو رستوران داریم کار میکنیم با خانوادمون، خودم و دخترام و بچه ها مثلا دست به دست هم دیگه دادیم و شغل رستوران انداختیم. مردن رستوران ما هم از شهرستانی ها میان، هم از لهستان، از کشورهای خارجی هم میان. مثلا انگلیسی ها میان، خارجی ها میان، آمریکایی ها میان، از غذاهای سنتی ما لذت میبرن.
شهر گشتین اینقدر دیدین اینقدر بادیه هست. این نماد شهر ما لافت مشهور به همین بادیه هست. بادیه را انواع مختلف داره. هست که فقط 4 تا ستونه، این ستون وسط نداره. هست که 8 تا ستونه مثل این. هست که 12 ستونه و شکلش هم فرق میکنه. این الان مربع هست که دایره به صورت دایره به صورت پنجزلی درست میکنه. این اکثرا به صورت مربع درست میکنه که 4 طرف داشته باشه. از هر طرفی باد بخواد بیاد باد رو هدایت کنه به داخل خونه. از 24 سالگی 25 سالگی اینو دارم انجام میدم و این کارم دوست دارم. علاقه منو میکشونه به این کار. بهم آرامش میده. موقعی که کار میکنم آرام میشم. من مدرسه بودم بندر، موقعی که میومدم اینجا علاقه داشتم، میرفتم میشستم نگاهشون میکردم چه کار دارم میکنم. کم کم به مرور زمان فیبرگراس اومد و چوبیا از بین رفت دیگه نمیسادن. ولی اینجا ما حدود 10 تا 11 تا کارگاه لنجسازی داشتیم. من رو دستشون رو نگاه میکردم چه کار میکنن، اینطور میکنن. بعد میومدم به چوبای کوچیک انجام میدادم. دیدم که نه اصلا وقتی که من یه کاری انجام میدم آخر که تمام میشه اینقدر خوشحال میشم که میبینم من یه چیزی خلق کردم، درست کردم. هنر من دیگه ولش نکردم، همیشه کارم همین بود. لافت شهر دریانوردان بزرگی بوده، متاسفانه نیستن، فوت شدن. لافت از زمان شهر رفت آمدی بوده. از امریکا، از هند، از جاهای دیگه می آمدن اینجا لنجاشون تعمیر میکردن. ما می رفتیم امریکا، هند. زمان قدیم که بابامون بیدارمون میکرد از خواب صبح زود میگفتیم بابا بری آب از چا بیاری که آب نداریم. میرفتیم صبح زود روز 10 سرویس 15 سرویس با 20 لیتری روی دوشمون آب از چاها می آوریم. چاها به اسم آشوری، به اسم تلخو، به اسم زیارتی، به اسم لبونی، همه اینا آب برمی داشتیم. آب که برمی داشتیم می آوردیم خونه. آبش هم سرد از زیر زمین می اومد بیرون. آبش به چی میگن؟ چای طلا. چای طلا یعنی آبش طلا بوده. و دمپایی هم نداشتیم، با پای برهنه می آوردیم داخل کوچه ها پر از خاک می آوردیم. والا روز 10 سرویس 15 سرویس آب می آوردیم. یا سازی که من دارم میزنم اسمش اوده که قدیما بهش میگفتن بربط. این اوده ایرانیه. The next one might surprise you. Subscribe and come along. For more moments like this, more colors, more flavors, subscribe and keep traveling with me. Travel